سلام عرض ادب خدمت همه شما بیننده های عزیز. با امید سلامتیتان تو این سری از جلسات به یکی از هوش مصنوی های دیگر تو اینجا میایم آموزش میبینیم که به نام سانو هست. تو این بخش زمانی که آمدیم در بخش براوزر خود اینجا سرچ میکنیم اسمش را، قسمی که من اینجا سرچ میکنم اینجا برامون بالا میاد سایت سانو AI موزیک. تو این بخش وارد میشه. این سایت تنها به خاطر ساختن موزیک های بی کلام و با کلام هست و همچنان ورژن های مختلف را دارا هست در خود که ورژن های پرو را میتونیم که با اشتراک گذاری یا خرید همون ورژن میتونیم که ماهانه یا سالانه بیاریم بخریم و کیفیت خیلی بهتر را بر ما ارائه میده. خب اینم تو این زمینه. حالا چطوری میتونیم وارد شویم؟ در قسمت ساین این خیلی راحت تو این قسمت به محض این که انتخاب بکنیم توسط ایمیل یا بخش گوگل ما میتونیم وارد شویم. خب اینم تو این قسمت. اولا تو اینجا هم بیام سری بندازیم تو این قسمت. ما در اینجا هم نیاز داریم که متن همون شعر خود را داشته باشه یا همچنان میتونیم که خودش اتومات عنوان موضوع را بدیم یا عنوان همون موزیک را برامون میاد میسازه. خب تو این قسمت من میام از چت جی پی تی برایش میگم که بر من یک متن بده، متن یا شعر برای آهنگ، یک متن برای ساختن آهنگ برای ابو عبیده حماسی. اینجا زمانی که شما دارید آره میتونید که مثلا سبکایش رو تو این بخش انتخاب بکنید. این بخش خب ریسانینگ انتخاب شدیم و اینجا هم بخش مختلف داره. به خاطر وارد شدن در همین سایت سانو میتونید که حتی توسط شماره هایتون هم وارد بشید. خب به سانو ادامه میدیم. در قسمت گوگل خود انتخاب شدیم. اینجا هم ایمیل ها یا همون اگر در گوگل ما وارد شده باشیم با ایمیل های مختلف اینجا برامون نشان میده. میتونیم که یک از اینا رو انتخاب کنیم و وارد بشیم با اونا. در هر 24 ساعت برامون کردیت میده، کردیت مشخص میده. میتونیم که با همون قدر کردیت بیایم استفاده بکنیم. خب من اگر نظر من باشه تو این قسمت بهترین سایت است به خاطر که میتونیم که بیشتر ازش استفاده بکنیم با کردیتی را که در اختیار ما قرار میده. کردیت خیلی بیشتر و میتونیم که موزیک های بیشتر هم تو اون قسمت بسازیم. خب ریفای میکنیم و همچنان میتونیم که در قسمت ساختن فیلم هایتون بیاید از همین اینجا از همین صورت بیاید به خاطر ساخت موزیک های بی کلامتون به خاطر ساخت موزیک های بی کلام استفاده بکنید در فیلم و نمیفهم تولید محتوایتون در پلتفرم های مختلف از جمله یوتیوب و این بخش ها. خب حتی میتونید که سازنده های مختلف در خودش داره. میتونید انتخاب بکنید دختر یا پسر تو این قسمت. خب بیام تو این قسمت بیایم مثلا من اینو کاپی میگیرم به طور مثال. اینجا هم اینترنت باید خیلی قوی باشه که تو این قسمت هنگ نکنیم. خب منتظر هستیم تا برامون تمام بشه. خب میام به نکات بعدیش اشاره میکنیم. در زمینه ساختن موزیک های بی کلام و با کلام سایت های یا هوش مصنوی های مختلف تو این زمینه میان کار میکنن و میسازن موزیک ها رو. ولی بهترین سایت برای فعلا که ما باید اونو بشناسیم همین است که خیلی همین چارچوکات و به خاطر ساختن موزیک خیلی بخشای آسان راحت داره که میتونیم که استفادهشون بکنیم. تو این قسمت هم کردیت 50 کردیت برامون داده. در هر کردیت فکر کنم حالا میبینیم
که در کردت میاد برداشت میکنه و سی موزیک رو برامون میاد میگیره. خب در قسمت ایجاد میایم میزنیم این بخش رو میبینیم. و زمانی که ببینیم بخش های مختلف تو این بخش داره، ورژن های مختلف تو این قسمت هست. برای پرو این ورژن های پرو هستش که به خاطر استفاده از آنها میتونیم که اینجا هم گفته که 4 دقیقه میتونید که موزیک را برداشت بکنید و براتون تولید بکنه و آخرین ورژن شد که در اختیار ما به طور رایگان داده 35 هست که اینا 4 دقیقه برامون تولید میکنه و ورژن های مختلف تو این قسمت 13 و 2 دقیقه. این هم تو این بخش هست که میتونیم انتخاب بکنیم. بخش سیمپل داریم که تنها میتونیم موضوعی همون موزیک خود را بدیم و برامون اینجا میاد اوکی میکنه و میسازه اتومات. خب ما میایم به طور سفارشی تو این بخش شعار خود را تو این قسمت یا نوشته متن خود را تو اینجا می نویسیم و پایین تر از این اگر بیایم این تک را هم داریم. اگر این تک را ما برداشت بکنیم اوکی بکنیم فعال بکنیم اونجا برامون غیر فعال میشه یا این متن شعر برامون پس میشه. خب این بچه به خاطر این است که اگر ما بخوایم کلام بی کلام باشه اینجا این بخش رو فعال میکنیم تا برامون بی کلام بیاد بسازه. خب سبکایش هم انتخاب میکنیم. خب برای فیلم من میام از با کلام استفاده میکنم آهنگ را و اینجا هم سبک میتونیم که تو این قسمت بدیم سبکای مختلف تو اینجا خودش هم داده و همچنان میتونیم که رفرش بکنیم. مثلا من این سبک را میگیرم میتونیم که خودتون حتی بیاد نوشته بکنید یا میتونید که اگر شما پرو را داشته باشید میتونید که تو این قسمت توسط همین با کمک هوش مصنوی شما بیاید و راحت اینجا نظر به همون شعرتون همین سبک میاد براتون میبینه و براتون پیشنهاد میده. خب تو این قسمت هم بخش بعدی که ما داریم عجیب و غریب بودن. تو این بخش اینو میتونیم تنظیم بکنیم اگر ما نقطه بخش پروش را داشته باشیم و همچنان تاثیر سبک را یعنی میکس داشتن و همون سبک هیجان بودن و همین شعر و چیزی که ما میخوایم را در خود داشته باشه. اگر اینجا فعال بودید میتونید که اینها با این قابلیت هم دسترسی داشته باشید. اینا مربوط به گزینه پیشرفتش است. بخش بعدی هم عنوان آهنگ را میتونیم بدیم که مثلا من تو این قسمت می نویسم که برنامه غزه یا میتونیم که ابو عبیده یا اگر بود نبود این قسمت میذاریم. خب بخش بعدی هم فضای کاری هست. ما این قسمت انتخاب بکنیم ببینیم این بخش هم چیزی نیست که برامون کار بیاد. تو این بخش هم کار باش نداریم. وردپرس و اینجا هم میتونیم که کلر ها را با فشار دادن این قسمت تمام تنظیمات رو که ما همین اکنون میامدیم رویش اوکی کردیم و متنی که ما رویش آمدیم گذاشتیم نوشته کردیم کپی این قسمت همش از بین میبره و به حالت عادی برمیگرده. ذخیره پرامپت میتونیم که رویش اوکی بکنیم و ذخیره داشته باشیم همین پرامپت ما خود را و تو این قسمت هم نشان میده. بخش بعدی تو این قسمت تماما اوکی هست. خب کارمون در همینجا اوکی هست. تو این بخش بعدی هم من رویش اشاره داشته باشم. تو این قسمت اگر ما اوکی بکنیم رویش میتونیم که براش یه پرامپت بدیم که پرامپت را هم تو این قسمت که ما براش قبلا داده بودیم. خب این هم پرامپت ما بود که اگر پرامپت نباشه میتونیم که تو این قسمت پرامپت براش اضافه بکنیم. خب اینم تو این قسمت بود. قسمت بعدی هم اضافه کردن شخصیت است. تو این قسمت اگر ما پرو را داشته باشیم میتونیم که شخصیت را براش ایجاد بکنیم. خب تمام از کار آمدیم روی این بخش جنریت که نمیدونم چرا این قسم حالا سفید شده. اینجا اوکی میکنیم و منتظر میباشیم تا برامون اینجا بسازه. خب وقت گیر است تو این قسمت. زمانی که براتون ساخت براتون کورش همچنان میسازن و همه بخش ها که کاپی رایت نبودن این بخش ها متعلق به خودتونه یعنی تماما
نشان میتونید داده که این موزیک را خودتون ساخته، یعنی این یکی از بهترین قابلیت هایی است که برای شما میدن و میتونید که در هر جا و کارتون استفاده بکنید بدون کپی رایت بودن و بدون کدام ضرر رساندن به کانالتون. خب تو این قسمت همچنان براتون کاور را پیشنهاد میده و میسازه و کاور هم مستقل به همون موزیک میتونید از اون کاور هم استفاده بکنید. خب اینجا هم تو این قسمت آمد برامون ساخت اون اصلی. در دل شب ستاره میدرخشد، فریاد آزادی به اوج میرسد، هر قطره خون چراغی روشن راه رهایی را نشان میدهد، از خاک برمیخیزد امید دیوار زلخا. این هم سبک رپ که هست که ما براش پیشنهاد داده بودیم، یعنی سبک رپ که آمده برامون ساخته. شما میتونید سبک‌های مختلف رو تو این قسمت تست بکنید. در دل شب. خب اینم نمیفهم سبک رپ بود یا نبود تو این قسمت. این ورژن 4 هست. فرقایشون رو میبینیم که این ورژن 4 با اون 3 چی فرق داره. در دل شب ستاره می درخشد، فریاد آزادی به اوج می رسد، قطر خون چراغی روشن راه رهایی را نشان. این هم تو این قسمت بود که نمیدونم اینجا یه دقیقه تو این قسمت برامون ساخته و خب میتونید که اونا رو بیاید حالا 4 دقیقه حتما براتون میسازه. اینا خب بخش پولیش اشتراکیش بود که تو این قسمت ورژن 4 بود برامون نساخته. قسمت هم برامون نظر به همون شیر ما برامون 2.5 دقیقه و تا نزدیکای 30 دقیقه برامون ساخته. خب این تو این قسمت بخش دانلود میایم. در بخش دانلود تو این قسمت زمانی که آمدیم تو اینجا در همین بخش 3 نقطه زمانی که ما اوکی بکنیم، نمیدونم تو این قسمت اگر اون قسمت هم اوکی بکنید براتون همین گزینه بخش دانلود براتون نمایش داده میشه و همچنان رایت کلیک بکنید از موضوع خود تو این صفحه برمیخورید. بخش بعدی هم اینجا بخش متفاوتی را تو این قسمت داریم. میتونیم که بخش ویرایش را باز بکنیم که بخش پرو هست و میتونیم که پوشش کاور را میتونیم چنج بکنیم، تمدید کردن و استفاده از صفحات و ترانه ها، تنظیم سرعت و این قسمت میتونیم کرپش بکنیم. تو این بخش بعدیش هم بس صف اضافه بکنید که اینا در این قسمت کتابخانه هم فکر بکنم اضافه میشه و همچنان حرکت به فضای کاری منتشر کردن پابلیکش میکنیم. جزئیات آهنگ را اگر رویش اوکی بکنیم این قسمت میتونیم که جزئیات را برای خودمان توضیح بدیم. مثلا جایگزین همین عکس رو میتونیم بیایم چنج بکنیم تو این قسمت. مثلا مثال میایم این قسمت اینو میگیریم درست به همین ترتیب تایید هم میزنیم رویش اوکی میکنیم و تو این قسمت کاور را برامون باید آماده بکنه. خب نمیدونم اوکی شد یا نشد یا نکرد. خب کاملا از همینجا براتون میاد تنظیم میشه. اینم تو این قسمت بود. بخش بعدی هم بیاید خودتون تست بکنید. میتونید که یک فیلم اضافه بکنید روی همین. اینم در همین بخش ها بود. بخش بعدی هم تو این قسمت بارگیری بخش دانلود را داریم. تو این قسمت زمانی که ما اوکی بکنیم اینجا فرمت های مختلف را برامون پیشنهاد میده که میتونیم ازش استفاده بکنیم. فرمت WAV تو این قسمت در بخش پرو قرار داره که با خرید اشتراک میتونیم که از همین فرمت هم استفاده بکنیم.
ولی تا فیل حالی که من قبلا از این استفاده کرده بودم بهترین کیفیت را برامون میده. قبلا خیلی کمی ضعیفتر بود از ورژن هایی که برامون ورژن 3 برامون بود، میتونستیم که ازش استفاده بکنیم، ولی فعلا ویژگی های پیشرفته برش آمده و وارد شده و اوکی شده، میتونیم از اون استفاده بکنیم و یک نتیجه خوب را همچنان برامون میده. خب این قسمت هم میتونیم که بیایم تولید ویدیو رویش اوکی بکنیم و بخش MP3 تو این قسمت میتونیم بیایم دانلود بکنیم. روی از این اوکی میکنیم و میبینیم این قسمت اگر بخوایم که اینو هم کرپش بکنیم یا خودتون اگر ما با این چیزاش نیاز داشته باشیم روی این بخش اگر اوکی بکنیم بیایم ببینیم این بخش را برامون چی میکنه، جای میریم یا نه. این قسمت اگر با اون بخش مجوزش هم نیاز داشته باشیم میایم تو این قسمت تو اشتراکی میایم سابسکرایب رو میخریم، سابسکرایب میشیم و اینجا هم میخریم تو این قسمت. خب اینا تو این بخش بود. بخش بعدی هم که فعلا نیاز نداریم و همچنان 100% هست همین قابلیتی که تنها شما برید و همینجا دانلود بکنید برای شما کپی رایت نمیخوره این موزیکتون اگر استفاده بکنید. خب دوباره میایم به هر حال دانلود رو رویش اوکی میکنیم و میبینیم که این قسمت در حال منتشر کردن هست. خب همچنان اگر شما تو این زمینه داشته باشید این دانلود منیجر که خیلی راحت است، کرک کنید و میتونید که از همین استفاده بکنید. تو این قسمت براتون میاد بالا و میتونید که همون موزیک براتون بیاد اوکی بکنید. اینجا هم دانلود شد. ببینیم که این نکته این بخش که خیلی باحال برامون قرار ساخته بود را ما برای دسترسی نداریم و تنها میتونیم که به همینا گوش بدیم که اینا بهتر هستن. یه نکته رو تو این قسمت متوجه باشید، زمانی که از همین بخش ورژن 4 را برام پیشنهاد میده تا 1 دقیقه این قسمت ما نمیتونیم که اینو دانلود بکنیم. پس به همین دلیل یکی از چیزهایی که همین حالا من آمدم با اون مواجه شدم این است که زمانی که شما دانلود منیجر را داشته باشید و همینجا میتونید که همین رو هم بیاد دانلود بکنه. تو این قسمت رویش پلی بکنید مثلا در دل شب ستاره اینجا که پلی کردید تو این قسمت براتون بالا میاد و تقریبا تو اینجا بخش دانلود رو میزنیم. اینا از همونی که میخواستیم بیایم فولدر رو هم اوکی بکنیم. تمام برای ما تمام میشه. حالا میایم تو این قسمت بیایم ببینیم که چی هست. فریاد آزاد خب اینم تو همین زمینه بود. در همین جلسه من به پایین میرسه. اگر به همین ویدیو علاقه‌مندید کانال را دنبال بکنید تا به محض انتشار هوش مصنوعی های متفاوت تو این زمینه بچه رایگان فی هستن من قرار میدم در کانال تا براتون بیاد آگاه بسازد شما را از اون ویدیو یا جلسه بعدمان در زمینه برنامه های هوش مصنوعی. تو این زمینه من هوش های مصنوعی را قرار است که در جلسات بعدی که خودم تست کردم و بهترین ها را بیان در خدمت شما قرار بدم. خب تا دیدار بعد شما را به الله پاک منان میسپارم. همچنان تو این زمینه که من قبلا راجع صحبت کردم قرار است که من در جلسات بعدی این هوش مصنوعی ها را بیام رویشون صحبت بکنم و بحث داشته باشیم که بر عنوان های مختلف این جلسات مختلف هستن که میسازن و کار میکنن و خدمت میکنن برای ما. خب خدایا نگهدارتون تا دیدار بعد.